کاملترین و جامعترین پکیج آموزشی تعمیرات موبایل. با سلام خدمت همه دوستان، با جلسه دیگه از دوره تعمیرات نرم افزاری تلفن‌های همراه و تبلت در خدمت شما هستیم. در این جلسه میخوام تعدادی از ارورهای رایج در نرم افزارهای فلش تولز رو به شما آموزش بدم، معرفی کنم و نحوه برطرف کردن این مشکلات رو هم به شما بگم. پس من همراه باشید تا این ارورها رو به شما معرفی کنم. برای شروع کار اولین ارور رو با عنوان 1003 در نرم افزار اسپی فلش تولز میبینید. این ارور زمانی به وجود میاد که شما در قسمت پورت سیستم مشکلی داشته باشید، مخصوصا در لپتاپ ها. اگه از هاب استفاده میکنین، یعنی هاب هایی که چند پورت بر روی خودشون دارن، مطمئن باشین که باز هم احتمال دیدن این ارور وجود داره، چون در زمان انتقال دیتا ممکنه کندی صورت بگیره. البته این رو بهتون بگم که در کیس ها هم اگه از پورت جلویی اون استفاده میکنین، به دلیل نوسان برق بالاتری که داره ممکنه باز هم این ارور مشاهده بشه، پس پورت پشتی کیسمون میتونه گزینه مناسب تری باشه. حالا اگه ارور 1011 رو دیدین چی؟ ارور 1011 زمانی نشون داده میشه که حجم فایل فلشتون بسیار بالا باشه و فضای کافی بر روی سیستم یا درایو مورد نظر نداشته باشین. یکی از پیشنهاداتی که میشه کرد، فایل مورد نظر رو همراه با نرم افزار بر روی دسکتاپتون قرار بدین، چون دسکتاپ مستقیما همون درایو سی هست که فایل سیستمی شما و سیستم عاملتون اونجا قرار داره. پس در فلش کردن و شناسایی فایل فلش میتونه سرعت ببخشه. خطای بعدی خطای 1013 هست و شبیه به خطای 1003 عمل میکنیم. پورت ها رو بررسی میکنیم و اگه باز هم مشکلمون برطرف نشد، چک میکنیم که نرم افزارمون در حالت ران از ادمینستریتور اجرا شده یا نه. اگه اجرا نشده باشه، احتمال دیدن این ارور بسیار بالاست. در خطای بعدی، یعنی خطای 1022، مطمئن باشین که فایل فلشتون و گوشی مورد نظرتون با سیستم فلش تولز و ورژن اون برابری نمیکنه و پیشنهاد میشه که از یک ورژن دیگه استفاده کنید. در نرم افزار اسپی فلش تولز خطایی رو داریم با عنوان 1040. این خطا عموما زمانی به وجود میاد که فایل فلشتون و ورژن نرم افزاریتون با یک پردازنده و مدل خاص ارائه شده باشه. در این زمان‌ها عموماً ما فایل مورد نظر رو با فایل دیگه تغییر میدیم و حتی از یک ورژن نرم افزاری دیگه استفاده میکنیم. این یکی از راه هست که میتونه مشکل شما رو برطرف کنه. و خطای بعدی، یعنی خطای 2004 که یکی از پردردسرترین خطاهای ما هست، زمانی به وجود میاد که تیک فایلی با عنوان پریلودر در نرم افزار فعال باشه. پریلودر فایلیه که قبل از سایر فایل ها اجرا میشه و زمانی که بر روی گوشی ما نصب شد، اجازه نصب بقیه فایل ها رو هم میده. به دلیل اینکه در گوشی ما فایلی با عنوان پریلودر قرار داره و اگه فایل پریلودر جدید با فایل قبلی داخل سیستم با هم همخونی نداشته باشه، این ارور دیده میشه و بعد از فلش خوردن ممکنه گوشی شما کاملا خاموش و یا حتی با صفحه سفید بالا بیاد که میتونه دردسر بسیار زیادی رو برای ما داشته باشه. پس من توصیه میکنم زمانی که این ارور رو دیدین و یا حتی قبل از دیدن هر گونه ارور، تیک پریلودر رو غیر فعال کنین و بدون اون گوشی مورد نظرتون رو فلش کنین. یکی از ارورهای دیگه که در نرم افزار اسپی فلش تولز بسیار دیده میشه، خطایی با عنوان 2035. حتی زمانهایی ممکن این خطا دیده نشه و فقط گوشیتون توسط سیستم شناخته نشه. زمانی به وجود میاد که شما با نگه داشتن ولوم پایین و اتصال کابل، عملیات فلش برای گوشیتون شروع نمیشه. در این زمان این کار رو با ولوم بالا تکرار کنین و مجدداً کابل رو متصل کنین. اگه باز هم جواب نداد، ولوم بالا و پایین رو همزمان نگه دارین و کابل رو متصل کنین و در نهایت
تنها راه فرار برای ما اینه که ما باتری رو از گوشی جدا کنیم، کابل رو به گوشی بدون باتری متصل کنیم و سپس باتری رو در داخل گوشی قرار بدیم. با این کار میتونیم به سیستم گوشی خودمون رو بشناسونیم و اون زمان زمانیه که نرم افزار گوشی من رو شناسایی میکنه و عملیات فلش انجام میشه. خطایی هست با عنوان C49. 90% این مشکل برمیگرده به سخت افزار، یعنی شما باید از نظر هارد، حتی قطعات داخل مسیر و حتی سوکت اطمینان کامل داشته باشین، ولی سخت افزار یعنی خود آی سی هارد نقش بسیار مهمی رو داره. البته باید بدونین که بعضی وقتها با انتقال نرم افزار فلشرمون یعنی اسپی فلش تولز به درایو سی هم میتونیم مشکلمون رو برطرف کنیم و یا حتی از ورژن های دیگه این نرم افزار استفاده کنیم. زمانی هم که ارور C68 رو دیدین، فایل اسکتر خودتون رو کاملا بررسی کنین، چون ممکنه با فایل های سیستمی همخونی کامل نداشته باشه و یا حتی خود فایل ناقص باشه. منظورم از فایل، فایل رام هست. پس شما از یک فایل دیگه استفاده کنین، درایورهای سیستم رو چک کنین که ببینین نرم افزار به درستی عمل میکنه یا نه. خطای 4009 زمانی به وجود میاد که فایل های سیستمیتون مشکل داره. منظورم از فایل های سیستمی یعنی خود سیستم عامل لپتاپ یا کامپیوترتونه. اگه درایوری در داخل اون خراب شده باشه، تخریب شده باشه و یا حتی حذف شده باشه، نرم افزار فلشرمون نمیتونه به درستی عمل کنه. پس در این مرحله پیشنهاد میشه که شما خود سیستمتون رو بررسی کنین یا نرم افزارهای ترمیم درایور رو برای سیستمتون تهیه کنین و درایورهای سیستم رو مجدداً ریپیر کنین و نصب کنین. حتی میتونین از نرم افزاری مثل ایزی درایو استفاده کنین. اگه باز هم جواب نداد، توصیه میکنم که ویندوز جدیدی رو برای سیستمتون نصب کنین. برای کارهای سیستمی ویندوز 7 گزینه مناسب تریه، چون محدودیت های کمتری توش وجود داره و برای یک تعمیرکار و برای کارهای نرم افزاری آزادی بیشتری داریم. حتی میتونین نسخه 32 بیت اون رو نصب کنین، چون ما برای کارهای نرم افزاری نیاز به سیستم چندان قوی نداریم. ولی چیزی که مد نظره حافظه زیاد درایو سی هست.